ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرعلی. در گفتار پیشین ما به آنجا رسیدیم که کیخسرو از لشکر کشیدن افراسیاب به نزدیک جیحون آگهی یافت. گوان و جنگاوران را بخواند و همراه رستم و طوس و گودرز و گیو سوی بیابان لشکر کشید. سحر لشکر کیخسرو و افراسیاب روبرو آمدند، ولی 3 شب و 3 روز به هم در نآویختند. آسمان این صحنه را نظاره می‌کرد. ستاره شماران زیجها در کنار از عاقبت این کار حیران بودند. روز 4 پشنگ پیش پدرش افراسیاب آمد تا دستور جنگ بگیرد و از ایرانیان سوار زنده نماند. اما افراسیاب او را از این تندی باز داشت و فرمود که اگر به جنگ کیخسرو برود، اول به او از افراسیاب پیام رساند و بگوید که هر دو از یک گوهرند. من از جنگ باکی ندارم، ولی در پیش پروردگار از خون ریختن می ترسم. اگر کار سیاوش را فراموش کنی و با ما پیمان بندی، همه گنج نیاگان از آن توست. آنگاه 2 لشکر از رنج رزم برآسایند، اگر نه هر دو به آوردگه برآییم. اگر من کشته شدم جهان پیش توست، اگر تو از دست من کشته شوی از انجمن تو کسی را نیازارم. اگر باز این همه را نخواستی، پشنگ به جنگ تو می آید. پشنگ یعنی شیده با شایستگان کارزار بیرون رفت. در راه پیشروان سپاه ترکان به شیده به جنگ پیوستند و چند تن ایرانیان خسته شدند. شیده هم از این کار بس دلتنگ شد و به ایرانیان گفت به شاه برسانید که شیده نام چندین پیام آورده است. شاه قارن را نزد شیده فرستاد. قارن از سخنهای نغز شیده شاد شد، زیرا خردمندانه بود. کیخسرو از این کار افراسیاب بخندید و گفت که از جنگ سر نمی پیچد. اما بخردان گفتند که این راه درست نیست. رستم چون از درد سیاوش در دل کینه داشت، از راه آشتی در نیامد. همکنون دنباله داستان را بشنوید. گویندگان ساربان، گلنسا زمانی، نظام قاسم و بنده. پاسخ فرستادن کیخسرو افراسیاب را.
بفرمود تا قارنی نیکخواه شود باز و پاسخ گزارد ز شاه که این کار ما دیر و دشوار گشت سخنها ز اندازه اندر گذشت هنر یافتم مرد جنگی به جنگ نجوید گهی رزم جستن درنگ نخواهم ز تو بوم توران نگنج که بر کس نماند سرای سپنج که را پوشت گرمی ز یزدان بود همیشه دل و بخت خندان بود برو بوم و گنج و سپاهت مراست همان تخت و شهر و کلاهت مراست پشنگ آمد و خواست از ما نبرد زرهدار با لشکر و دار برد سپیده دمان هست مهمان من به خنجر ببیند سرافشان من کسی را نبینم از ایران سپاه که با او بگردد به آوردگاه منوشیده و دشت و شمشیر تیز برارم به فرجان از او رستخیز گریدون که پیروز باشم به جنگ نسازم بر این سان فراوان درنگ مبارز خروشان کنیم از دروی ز خون دشت گردد پر از رنگ و بوی وزان پس یلان را همه همگروه به جنگ اندر آریم بر سان کوه چو این گفته باشی به شیده بگوی که ای پرخیرت مهتری نامجوی تو ای در وطنها به دام آمدی نه بر جستنی ننگ و نام آمدی نه از بحر پیغام افراسیاب که روزی بدت کرد بر تو شتاب جهاندار انگیخت از انجمن ستودانت در بود هم کفن گزند آیدت زان سری بی گزند که از تن بریدند چون گوسفند بگرید چنان زار بر تو پدر که کاووس گرید همه بر پسر بیامد دمان قارن از نزد شاه به نزدیکی آن درفشی سیاه سخن هرچی بشنید با او بگفت همه هرچی بود آشکار و نهفت بشد شیده نزدیک افراسیاب دلش چون بر آتش نهاده کباب همه هرچی دید آشکار و نهفت به پیشی پدر یک به یک باز گفت بشد شاه ترکان ز پاسخ دژم غمی گشت و برزد یک تیز دم از آن خواب کز روزگاری دراز بدید و ز هر کس همه داشت راز سرش گشت گردان و دل پر نهیب بدانست کامد به تنگی شب بدو گفت فردا بدین رزمگاه ز افکنده موران نیابند راه سپهبد بدو گفت کز بامداد مکن تا دو روز ای پسر جنگ یاد بدین رزم بشکست گوی دلم برانم که دل را ز تن بگسلم پسر گفت که ای شاه ترکان و چین دلی خویش را بد مگردان چنین چو خورشید تابان برآرد درفش درخشان کند روی چرخ بنفش من و خسرو و دشت آوردگاه برانگیزم از شاه گردی سیاه
رزم کیخسرو با شیده پسر افراسیاب. چو روشن شد آن چادر لاجورد، جهان شد به کردار یاقوت زرد. نشست از بر اسب جنگی پشنگ، ز باد جوانی سرش پر ز جنگ. چو آمد به نزدیک ایران سپاه، یکی نامداری بشد نزد شاه. که آمد سواری میان دو صف، خروشان و جوشان و تیغی به کف. تو گویی یکی اژدهای دژم، همی سوخت خواهد جهان را به دم. همی گوید آن نامور تیزچنگ، که با شاه گویید کآمد پشنگ. بخندید از او شاه و خفتان بخواست، درفش بزرگی برآورد راست. یکی ترگ رومی به سر برنهاد، درفشش به رهام گودرز داد. همه لشکرش زار و گریان شدند، چو بر آتش تیز بریان شدند. خروشی برآمد که ای شهریار، به آهن تن پاک رنجه مدار. شهان را همه تخت بودی نشست، که بر کین کمر بر میان تو بست. که جز خاک تیره نشستش مباد، به هیچ آرزو کام و دستش مباد. سپهدار با گرز و با گبر و خود، به لشکر فرستاد چندی درود. که یک تن نجنبید از آوردگاه، چپ و راست قلب و جناح سپاه. نباید که جوید کسی جنگ و جوش، به رهام گودرز دارید گوش. چو خورشید بر چرخ گردد بلند، ببینید تا بر که آید گزند. اگر زان که پیروز گردد پشنگ، ز رستم بجویید سامان جنگ. همه پیش او بنده فرمان شوید، بدان درد نزدیک درمان شوید. سپه را که چون او نگهبان بود، همه چاره جنگ آسان بود. برانگیخت شبرنگ بهزاد را، که اندر نوشتی به تگ باد را. میان بسته با نیزه و خود و گبر، همی گرد نعلش برآمد به ابر. میان دو صف شیده او را بدید، یکی باد سرد از جگر برکشید. بدو گفت پور سیاوخش رد، تویی ای پسندیده پرخرد. نبیر سپهدار توران سپاه، که ساید همی ترگ بر چرخ ماه. جزانی که بر تو گمانی برد، جهان دیده‌ای کو خرد پرورد. که گر مغز بودیت با خال خویش، نکردی چنین جنگ را دست پیش. اگر جنگ جویی ز پیش سپاه، برو دور بگزین یکی جایگاه. کز ایران و توران نبینند کس، نخواهیم یاران و فریاد رس. چنین داد پاسخ بدو شهریار، که ای شیر درنده در کارزار. منم داغ دل پور آن بیگناه، سیاوش که شد کشته بر دست شاه. بر این دشت از این سان به کین آمدم، نه از بهر گاه و نگین آمدم. ز پیش پدر چون بیاراستی، ز لشکر نبرد مرا خواستی. مرا خواستی کس نبودی روا، که پیشت فرستادمی ناسزا. کنون آرزو کن یکی رزمگاه، که باشد به دور از میان سپاه.
نهادند پیمان که از هر دو روی به یاری نیاید کسی کینه جوی. همینان که دارند با ما درفش، ز بد روز ایشان نگردد بنفش. برفتند هر دو ز لشکر به دور، چنان چون شود مرد شادان به سور. رسیدند جایی که شیر و پلنگ، بدان شخ پی آب ننهاد چنگ. بیابان که اندر خور رزم بود، بدان جایگه مرز خوارزم بود. نپرید بر آسمانش عقاب، از آن بهره شخ و بهر سراب. نهادند آوردگاهی بزرگ، دو جنگی به کردار درنده گرگ. سواران چو شیران جسته ز غار، که باشند پرخشم روز شکار. بگشتند با نیزه های دراز، چو خورشید تابنده گشت از فراز. نماند ایچ بر نیزه هاشان سنان، پر از آب برگستوان و عنان. به رومی عمود و به شمشیر تیز، بگشتند با یکدیگر پرستیز. زمین شد ز خون سواران سیاه، نگشتند سیر اندر آوردگاه. چو شیده دل و زور خسرو بدید، سرشکش ز مژگان به رخ برچکید. بدانست کان فره ایزدیست، از او بر تن خویش باید گریست. همان اسبش از تشنگی شد غمی، به نیروی مرد اندر آمد کمی. چو زو تنگ شد با دل اندیشه کرد، که گر شاه را گویم اندر نبرد. بیا تا به کشتی پیاده شویم، ز خون و خیاهار داده شویم. پیاده نگردد که عار آیدش، ز شاهی تن خویش خوار آیدش. بدین چاره گر زو نیابم رها، شوم بیگمان در دم اژدها. بدو گفت شاها به تیغ و سنان، کند هر کسی جنگ و پیچد عنان. پیاده بهاید که جوییم جنگ، به کردار شیران بیازیم چنگ. جهاندار خسرو هم اندر زمان، بدانست اندیشه بدگمان. به دل گفت کین شیر با زور و چنگ، نبیر فریدون و پور پشنگ. گر آسوده گردد سرافشان کند، بسی شیر دل را خروشان کند. وگر من پیاده بگردم به جنگ، به ایرانیان بر کند کار تنگ. بدو گفت رهام کای تاجور، بدین کار ننگی مگردان گهر. چو خسرو پیاده کند کارزار، چه باید بر این دشت چندین سوار. اگر پای بر خاک باید نهاد، من از تخم کشواد دارم نژاد. پیاده شوم پیش او جنگ ساز، تو شاهی جهان دار و گردن فراز. به رهام گفت آن زمان شهریار، که ای مهربان پهلوان و سوار. پشنگ دلاور ز تخم پشنگ، چنان دان که با تو نیاید به جنگ. تو را نیز با رزم او پای نیست، ز ترکان چنین لشکرآرای نیست. نباشد مرا ننگ رفتن به جنگ، پیاده بسازیم جنگ پلنگ. وزان سو بر شیده شد ترجمان، که دوری گزین از بد بدگمان. جز از بازگشتن تو را رای نیست، که با جنگ خسرو تو را پای نیست. به هنگام کردن ز دشمن گریز، به از با تن خویش کردن ستیز.
بدان نامور ترجمان شیده گفت که آورد مردان نشاید نهفت. چنان دان که تا من ببستم کمر، همی برفرازم به خورشید سر. بدین زور و این فره و دست برد، ندیدم به آوردگه نیز گرد. که چون او دلاور ز مادر نزاد، یکی مرد جنگی فریدون نژاد. ولیکن ستودان مرا از گریز، بهاید چو گیرم به کاری ستیز. هم از گردش چرخ بر نگذریم، اگر دیده اژدها بسپریم. گر ایدر مرا هوش بر دست اوست، نه دشمن ز من باز دارد نه دوست. بدانستم این زور و مردی که چیست، بر این نامور فره ایزدیست. پیاده مگر دست یابم بروی، به پیکار خون اندر آرم به جوی. چنین گفت با شیده شاه جهان، که ای نامدار از نژاد مهان. ز تخم کیان بی گمان کس نبود، که هرگز پیاده نبرد آزمود. ولیکن تو را گر چنین است کام، ز کام تو هرگز نپیچم لگام. کشته شدن شیده بر دست خسرو. فرود آمد از پشت شبرنگ شاه، ز سر برگرفت آن کیانی کلاه. بر روحام داد آن گرانمایه اسب، بیامد به کردار آذرگشسب. چو از دور دیدش پیاده پشنگ، فرود آمد از اسب جنگی نهنگ. به هامون چو پیلان برآویختند، همه خاک با خون برآمیختند. چو شیده بدید آن بر و برز شاه، همان ایزدی فر و آن دستگاه. همه جست چاره کیا بد رها، دلی چارگر زین بسازد بها. چو آگاه شد خسرو از راز اوی، وزان نابرآورده آواز اوی. به زور جهان آفرین کردگار، بزد دست کیخسروی نامدار. به کردار شیری که بر گور نر، زند چنگ و گور اندر آرد به سر. گرفتش به چپ گردن و راست پشت، برآورد و زد بر زمین بر درشت. همه مهره پشت او همچو نی، شد از درد ریزان و بگسست پی. یکی تیغی تیز از میان برکشید، سراسر دل نامور بردرید. برو کرد جوشن همه چاک چاک، پس آنگاه بر تارکش ریخت خاک. بر روحام گفت این بدی ناهمال، دلیر و سبکسر مرا بود خال. پس از کشتنش مهربانی کنید، یکی دخمه خسروانی کنید. سرش را به دیبک و به مشک و گلاب، بشوید و تن را به کافور ناب. به گردنش بر طوق زرین نهید، کلاه بر سرش عنبرآگین نهید. نگه کرد پس ترجمانش ز راه، بدید آن تن نامبردار شاه.
که با خون از آن ریگ برداشتند، سوی لشکری شاه بگذاشتند. بیامد خروشان به نزدیک شاه، که ای نامور دادگر پادشاه، یکی بنده بودم من او را نوان، نه جنگی سوار و نه پهلوان. به من بر ببخشای شاها به مهر، که از جان تو شاد بادا سپهر. بدو گفت شاه آنچه دیدی ز من، نیا را بگوی اندران انجمن. دل و دیده نامداران براه، کشیده کی آید ز آوردگاه. سوار دمان شد به آن ریگ نرم، برهنه سر و دیده پرخون گرم. برآورد پوشیده راز از نهفت، همه پیش سالار ترکان بگفت. سپهدار گشت از جهان ناامید، بکندان چو کافور موی سپید. به سر بر پراکنده ریگی روان، ز لشکر برفت آن که بود پهلوان. رخ شاه ترکان هر آن کس که دید، بر او جامه و دل همه بردرید. خروش بود اندر میان سپاه، که بخشایش آورد خورشید و ماه. چنین گفت با موی افراسیاب، کز این پس نه آرام جویم نه خواب. ببندیم دامن یک اندر دگر، نمانیم از ایران زمین بوم و بر. نه مردم شمر بل ز دیو و دده، دل کو نباشد به درد آزده. مبادا در آن دیده در آب شرم، که از درد ما نیست پر خون گرم. از آن ماه دیدار جنگی سوار، وز آن سرو بن بر لب جویبار. همه ریخت از دیده خونین سریش، ز دردی که درمان نداند پزشک. همه نامداران پاسخگزار، زبان برگشادند بر شهریار. که این دادگر بر تو آسان کناد، دلی بدسگالت هراسان کناد. ز ما نیز یک تن نسازد درنگ، شب و روز بر درد و کین پشنگ. سپه را همه دل خروشان کنیم، به آوردگه بر سرافشان کنیم. رزم دو لشکر به انبوه. چو خورشید برزد سر از برج گاو، ز هامون برآمد خروش چکاو. ز گردان شمشیرزن 10,000، بیاورد جهن از دری کارزار. ابا 100,000 آزموده برون، زبان پر ز دشنام و لب پر ز خون. چو خسرو بر آن گونه بردیدشان، بفرمود تا قارن کاویان. ز قلب سپاه اندر آمد چو کوه، ابا 10,000 آزموده گروه. سوی جنگ گستهم نوذر چو گرد، بیامد دمان با درفش نبرد. بجنبید خسرو ز قلب سپاه،
هم افراسیاب اندر آن رزمگاه. چنین بود تا آسمان تیره گشت، همی چشم جنگاوران خیره گشت. چو پیروز شد قارن رزم زن، به جهن دلاور در آمد شکن. چو بر دامن کوه بنشست ماه، یلان باز گشتند از آوردگاه. از ایرانیان شاد شد شهریار، که چیره بودند اندر آن کارزار. همه شب همه جنگ را ساختند، به خواب و به خوردن نپرداختند. چو برزد سر از برج خرچنگ هور، جهان شد پر از جنگ و آهنگ و شور. سپاه دو کشور کشیدند صف، همه جنگ را بر لب آورده کف. سپهدار ایران ز پشت سپاه، بشد دور با کهتر نیک خواه. چو لختی بیامد پیاده ببود، جهان آفرین را فراوان ستود. بمالید رخ را بر آن تیره خاک، چنین گفت کی داوری دادی پاک. تو دانی که گر من ستم دیدم، بسی روزی بد را پسندیدم. مکافات کن بدکنش را بخون، تو باشی ستم دیده را رهنمون. و از آن جایگه با دل پر ز غم، پر از کین سر از تخمه زادشم. بیامد خروشان به قلب سپاه، به سر بر نهادان خجسته کلاه. خروش آمد و ناله گاودم، دم نای رویین و رویین خم. و از آن روی لشکر به کردار کوه، برفتند جوشان گروه ها گروه. سپاهی به کردار دریای آب، به قلب اندرون جهن و افراسیاب. چو هر دو سپاه اندر آمد ز جای، تو گفتی که دارد در و دشت پای. جهان سر به سر گفتی آهرمن است، به دامن بر از آستین دشمن است. به هر جای بود توده چون کوه کوه، ز گردان ایران و توران گروه. همه ریگ خون و سر و دست و پای، زمین را همه دل برآمد ز جای. همه بوم و بر زیر نعل اندرون، چو کرباسی آهار داده به خون. و از آن پس دلیران افراسیاب، برفتند بر سان کشتی بر آب. به صندوق پیلان نهادند روی، کجا ناوک انداز بود اندرون. حصاری بود از پیش قلب سپاه، برآورده از پیل و بربسته راه. ز صندوق پیلان ببارید تیر، برآمد خروشیدنی داروگیر. برفتند پیلان و نیزوران، هم از قلب لشکر سپاه گران. نگه کرد افراسیاب از 2 میل، بر آن لشکری گشن و صندوق پیل. هم از ژنده پیلان و لشکر براند، جهان تیره شد روشنایی نماند. خروشید کی نامداران جنگ، چی دارید بر خویشتن جای تنگ. همه مانده بر پیش صندوق پیل، سپاه است پیکار تا چند میل. ز قلب و ز صندوق برتر کشید، سوی میمنه میسره برکشید. بفرمود تا جهن رزم آزمای، شود با بزرگان لشکر ز جای. برد 10,000 آزموده سوار، همان نیزدار از دری کارزار. سوی میسره شیر جنگی نبرد، بشد تیز با نامداران مرد. چو کیخسرو آن رزم ترکان بدید، که خورشید گشت از جهان ناپدید. سوی نامداران خود کرد روی، که بودند گردان پرخاش جوی. بفرمود تا بر سر میسره،
بتابند چون آفتاب از بره. برفتند با نامور 10,000 زرهدار با گرزه گاوسار. به شماه سوری بفرمود شاه که از نامداران ایران سپاه گزین کن ز جنگاوران 10,000 جوانان گرد از دری کارزار. میان دو صف تیغ ها برکشید ابر کوهه زین سرندر کشید. دو لشکر بران سان برآویختند چنان شد که گویی برآمیختند. چکاچاک برخاست از هر دو روی ز پرخاش خون اندر آمد به جوی. به یک سو کشیدند صندوق و پیل جهان شد به کردار دریای نیل. چو برخاست گرد از چپ و دست راست جهاندار خفتان جنگی بخواست. بجنبید با رستم از قلبگاه خروشان و جوشان و لشکر پناه. برآمد خروشیدنی بوق و کوس به یک دست خسرو سپهدار طوس. بیاراست با کاویانی درفش همه پهلوانان زرین کفش. به درد دل از جای برخاستند چپی شاه ایران بیاراستند. سوی راستش رستمی جنگ جوی زواره برادرش بنهاد روی. جهان دیده گودرز کشوادگان بزرگانی بسیار و آزادگان. ببودند بر دست رستم به پای زرسپ و منوشان فرخنده رای. برآمد ز آوردگه گیرودار نبیند بران گونه کس کارزار. همه ریگ پرخسته و کشته شد کسان را کجا روز برگشته شد. ز بس کشته بر دشت آوردگاه پی را ندیدند بر خاک راه. بیابان به کردار جیحون ز خون یکی بی سر و دیگری سرنگون. خروش سواران و اسبان ز دشت ز بانگ تبیره همی درگذشت. دل کوه گفتی بدرد همی زمین با سواران بپرد همی. سر بی تنان و تن بی سران چرنگیدنی گرزهای گران. زرخشیدنی خنجر و تیغ تیز همی جست خورشید راه گریز. تو گفتی که ابری برآمد سیاه ببارید خون اندر آن رزمگاه. چو فرتوس بر میسره شد تباه به دستی فریبرز کاووس شاه. به دستی منوچهر بر میمنه کهیلا که 100 پیل بود یک تنه. بدانگه که شد هور سوی نشیب دل شاه ترکان بجست از نهیب. ز جوش سواران هر کشوری ز هر مرز و هر بوم و هر مهتری. دیگرگونه جوشن دیگرگون درفش جهان شده سرخ و زرد و بنفش. نگه کرد گرسیوز از پشت شاه به چنگ اندر آورد یک سر سپاه. سپاه فرستاد بر میمنه گرانمایه و یک دل و یک تنه. چو گرسیوز از پشت لشکر برفت به پیش برادر خرامید تفت. برادر چروی برادر بدید به نیرو شد و لشکر اندر کشید. برآمد ز لشکر ده و دار و گیر بپوشید روی هوا پر تیر. چو خورشید را پشت تاریک شد به دیدار شب روز نزدیک شد. فریبنده گرسیوز بدنهان بیامد به پیش برادر نوان که اکنون ز گردان که جوید نبرد. زمین پر ز خون و هوا پر ز گرد. سپه باز کش چون شب آمد بکوش که اکنون برآید ز ترکان خروش. تو در جنگ باشی سپه در گریز مکن با تن خویش چندین ستیز. دل شاه ترکان پر از خشم و جوش ز تندی نبودش به گفتار گوش. برانگیخت اسپ از میان سپاه بیامد دمان
تا به آوردگاه، از ایرانیان چند نامه بکشت، چو خسرو بدید اندر آمد به پشت. دو شاه و دو کشور چنان کینه‌دار، برفتند با خارمایه سوار. ندیدند گر سیوز و جهن روی، که او پیش خسرو شود کینه جوی. اینانش گرفتند و برتافتند، بدان ریگ آموی بشتافتند. چو او بازگشت استقیلا چو گرد، بیامد که با شاه جوید نبرد. دمان شاه ایلا چو جنگی پلنگ، دیگر برزو ایلا سرافراز جنگ. که آن هر ستن کوه خارا بودند، جفا پیشه و بی مدارا بودند. چو آن دید شاه از میان گروه، برانگیخت اسپ اندر آمد چو کوه. بزد نیزه بر استقیلای گرد، ز زین برگرفتش زمین را سپرد. دمان شاه ایلا به پیش سپاه، یکی نیزه زد بر کمربند شاه. نبود کارگر نیزه بر جوشنش، نه ترس آمدن در دلی رفشنش. چو خسرو دل و زور او را بدید، سبک تیغ تیز از میان برکشید. بزد بر سینانش بدون نیم گشت، دلی برزو ایلا پر از بیم گشت. سبک برزو ایلا چو آن زخم شاه، بدید آن دل و زور و آن دستگاه. به تاریکی اندر گریزان برفت، همه پوست بر تنش گفتی بکفت. سپه چون بدیدند آن دست برد، برآوردگه بر نماند ایچ گرد. به افراسیاب این سخن مرگ بود، کجا کار ناساز و بی برگ بود. ز توران سواران چو آگه شدند، ز حمله همه دست کوته شدند. چو آوردگه خار بگذاشتند، بفرمود تا بانگ برداشتند. که این شیرمردی ز رنگ شب است، مرا بازگشتن ز جنگ شب است. گر ایدون که امروز یک باره باد، تو را جست و شادی تو را درگشاد. چو روشن شود روز ما را ببین، درفشی دل افروز ما را ببین. همه روی صحرا چو دریا کنیم، ز خورشید تابان ثریا کنیم. دو شاه دو لشکر چنان رزم ساز، به لشکرگه خویش رفتند باز. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.